سلام عزیزم، نفسم. من بازم حرف دارم باهات. نمیدونی چقدر دلم تنگ شده بود واسه صدا. چند روز یه درگیر بودم، نشد باهات حرف بزنم. دلتنگ بودی؟ ببخش منو، تنگ شده بود دل منم. چند روزی یه بستری هم هی منو تشویق میکنن، میگن که زودی خوب میشم. هی دارو تزریق میکنم، همش میبندنم به تخت، همش دوا درمون و قرص. جات خالیه، خوش میگذره، اصلا یه حالی که نپرس. میگن توهم میزنم، همه میگن دیوونم، حتی اینا فکر میکنن الان دیوونه خونم. سر به سرم میذارن و میگن دیگه نیستی با هم، نقطه ضعفمو میدونن، اینطور میگن درات صدا. گاهی اذیت میکنن، میگن مریض ذهن من، روی بلنگو میزنم خودت یه ذره حرف بزن، بگو دلم تنگه برات. منم میگم آخی منم. شاید که باور بکنن هر روز باهات حرف میزنم. دکتر اینجا بهم میگه دروغه که با هم میجوشی. میگه آخه تو بخش ما نه تلفن هست نه گوشی.